به نام خداوند بخشنده و مهربان. در ماه رمضان زمانی که شیطان‌ها زنجیربند شدند، مردم بیشتر به قبول حق مایلند. بنابراین بنده هم تصمیم گرفتم در این ماه به رئیس جمهوری تاجیکستان مراجعت نمایم. جناب رئیس جمهور، هرچند مردم دیگر امیدش را از اصلاح شدن شما کنده است و تنها آرزوی روزی را میکند که شما از زندگیش غیب زنید. ما به این باوریم که باید وظیفه بردوش گرفته امان، یعنی گفتن حق بر روی هر ظالم را اجرا کنیم. 25 سال است که شما از جنگ و خونریزی میگویید و مردم را از آن ترس میدهید. بحث جنگ شهروندی تاجیکستان کهنه گشت و به بخت شما و درباریانتان جنگ در خاور میانه شروع شد و جوانان زیادی از کشور به آن پیوستند و به دست شما سلاح برای ترسانیدن مردم داد تا با جای دادن ترس در دلش عمری حکومتداریتان را طولانی تر سازید. مردم ما آن روزهای دهشتبار را هرگز فراموش نکردند و فکر میکنم که هیچگاه فراموش نمیکنند. مردم تاجیک این را باید دانند. محض برای همین من دائم تاکید میکنم که ما باید هیچگاه زیرکی سیاسی را از دست ندهیم و همیشه هوشیار باشیم. وگرنه در آغاز ماه مبارک و واخوری بازیایان چه ضرورت داشت نیمی سخنرانی خود را به جنگ و خونریزی ارتباط دهید؟ عجابت کار دیکتاتورها هم همین است. اگر دیگران کوشند که دشمنانشان را ترس دهند، آنها مردم خود را میترسانند. بگذریم از این خوسه جنگ که ساخته اید و به مردم نشان میدهید تا بترسند. متاسفانه شما مردم خودتان را از خشکسالی و گرسنگی میترسانید. بار چندم است که از مردم طلب میکنید تا برای 2 سال ذخیره کنند. هر یک عائله، همه ساختار و مقامات و تشکیلات و مؤسسه و در نوبت اول مؤسسه‌های اجتماعی باید از حالا به زمستان آمادگی بینند. علاوه بر این ضرور است که هر عائله ذخیره 2 ساله محصولات آذوقه و مواد سوخت را داشته باشد. آیا بار فکر کرده اید این مردم بیچاره که 25 سال است همراه با خانواده و قودا و انده اتون غارت میکنید باید از کجا پول یابد و ذخیره 2 ساله کند؟ آیا میدانید که 30% این مردم قدرت ذخیره کردن برای 2 روز و 50% دیگرش برای 2 ماه را ندارد؟ چی رسد برای 2 سال؟ آیا بار از مشاوران اقتصادیتان پرسیدید که اگر همه مردم نه 20% آن بعد مراجعت شما برای ذخیره 2 ساله‌اش به بازارها رود، با بازار خوراکواری کشور چه حادثه رخ می‌دهد؟ اگر نپرسیده اید پرسید و آنها را برای به این مسئله برآمدهای شما دقت نکردنشان با لگد زدن به قفایشان از قصرتان بیرون کنید. ظاهرا شما به آن افسانه ساخته اطرافیانتان که مردم سیر و پور است باور کرده اید. ظاهرا نمیدانید که همگی 10 متر درونتر از آن کوچه و خانه های آباد که به شما هنگام سفرهایتان نشان میدهند هزارها کودک، مادر، موی سفید، جوان از قشاقی مینالد. جناب رئیس جمهور، عینکی رنگارنگ از چشم و پخته نرم از گوشت دور کنید. اگر شما صبحانه تخم سیاه ماهی، نصف روزی کباب آهو بره و شام شوربای کبک میخورید، این به آن معنی نیست که مردم هم مثل شما و خانواده اتان سیر و پور است. رستم شما گشنه نیست ولی مردم گشنه است. نیم این مردم ارزانترین گوشت را در چند ماه 1 بار میبیند و حتی شکمسیری نان نمیخورد. اگر فرزندان شما لامبورگینی و بوگاتی سوار میشوند، در بهترین کورورت‌های دنیا استراحت میکنند و گرانترین طربخانه ها طعام میخورند، فرزندان این خلق قشاق حتی خری سواری ندارد. بیچاره برای رفتن به مردیکاری انگشتری عروسی مادرش را میفروشد
و آرزو دارد بار پدر و مادر پیرش را شوربای گوسفندی خوراند. اگر فرزندی شما برای یک استراحتش $10,000 مصرف میکند، فرزند این مردمی در غریبی بار تحقیر و ظلم و ملامت میکشد و از صبح تا شام با دستان آبیله و پایهای ورمیده شکمی گرسنه زحمت میکشد تا چند سومکی برای شکمی فرزندانش کار کند. اگر فرزند شما را 10 تن محافظت میکنند تا مبادا که در پایشان خاره بخلد، فرزند این مردمی اذیت دیده از کاردی تا سرها در روسیه، از لطوکوبی پلیس و زندانبان، از خیشتی در ساختمان به سرش افتاده بالاخره از گرسنگی جان میدهد. جناب پرزیدنت، پیشنهاد ذخیره 2 ساله از شما زمان سر زد که فیلم حضرت یوسف روی صحنه آمد. ظاهرا شما خود را با آن حضرت علیه السلام تشبیه کردنی شده اید. بله، حادثه ذخیره چند ساله در آن زمان حقیقت دارد و شک در آن هم نیست، ولی شما تنها به یک طرفی مسئله توجه کردید و مسئله اساسی را فراموش کردید. آن زمان این کار را مردم نه، دولت کرده بود. این وظیفه دولت است که غم مردم را خورد و برای روزی مواد ذخیره داشته باشد. اگر بایستی مردم خودش غم خودش را خورد، دولت و حکومت و رئیس جمهور پس چه لازم است؟ شما ریاست این دولت و کشور را به دوش دارید و موظفید که غم مردم را پیش از غم خود و فرزندان و داماد و خودهایتان خورید. تا زمانی که شکم آخرین فرد این کشور سیر نشد، شما حق شکم سیری خوراک خوردن را ندارید. ولی شما به جای خوردن غم این مردمی مظلوم و جفا دیده خونش را میخورید. شما آخرین تینش را با زور میستانید، سپس طلب میکنید که برای 2 سال ذخیره کند. عجیب. شما میدانید که با این طلبتان 80% مردم را تحقیر کردید؟ البته شما حوصله و جرأت رفتن به خانه مردم و آشنا شدن با وضع اقتصادیشان را از نزدیک ندارید. بنابراین هنوز که ماه رمضان به انجام نرسیده است، ما به شما یک پیشنهاد داریم. در این ماه مبارک همراه با زن و فرزندانتان 3 روز با نان قاق و چای سحرخوری و با شوربای بیگوشت که تنها کارتوشکا و سبزی داشته باشد افطار کنید. هر شام پیش از افطار 10 دقیقه بنشینید و تصور کنید که نیم رعیت شما در رمضان نه، در اکثری روزهای سال همین حال را دارد و بدانید سیر بودن رستم در حالی که نیم مردم کشور گرسنه است و نیم دیگرش نیم گرسنه باید نمایه افتخارتان باشد، بلکه ننگ شما باشد.